चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा. به نظر میاد که قیافه خیلی عجیبی دارم و سر و صورتم هم زشته. تو صورتم هم لکه‌های بزرگی و چشمم هم کوچیکه. نه چرا؟ یعنی اینجوری به نظر نمیام؟ ببینم پس چرا منو نگاه نمی کنی؟ اینجوری نیست. رافعه که میگه من خیلی جذابم و اینکه چشمم با آدم ها حرف میزنه، حرفایی که قلب و لمس میکنه. ببینم چشمام چیزی بهت گفتم؟ آره؟ لطفاً قول داده بودین از حدتون فراتر نمیرین. آره میدونم، یادمه، بهش هم پای بندم، ولی اینم گفته بودم که دوستای خیلی خوبی میتونیم برای هم باشیم و اینکه دوستا میتونن حرفای دلشون رو به هم دیگه بگن، مگه نه؟ دل من خالیه، هیچ حرفی نداره. یاد کسی افتادی؟ بازم دروغ؟ نباید چیزی ازم پنهون کنی، متوجهی؟ میتونی حرفاتو به هم بزنی، یه بار امتحانش کن. اگه حرف دلتو بزنی خودم غماتو محو میکنم. دیگه بریم صابونه بخوریم؟ بریم، به اونا هم بگیم بریم، با هم بریم. بریم؟ همه سر میز منتظر ما. حرفاتونم که تموم نمیشه. برنامه‌تون واسه ما اصل چیه؟ ما که میخوایم بریم سمت شمال. خب پس چرا با هم دیگه نریم؟ آره با هم باشیم. بریم؟ آره بریم. चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ, मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा, मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा। रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ। من عاشق اینم. زینب، میخواستم بگم اگه میخوای ویدا امروز باهات بیاد مشکلی نداره. من و دانیال فردا میاییم دنبالش.
آره ما این رسمو داریم که یه روز بعد عروسی دخترها خونه پدرشون میرن. ویدا هم باید با مادرش بره خونه. راستش اینا خیلی برام مهم نیست، ولی اگه دانیال اجازه بده من ویدا رو با خودم میبرم. بله حتما خاله جان. دانیال پسرم، تو هم با ویدا برو، میتونی باهاش بری. خب بگین کجا میخوایم برین که ما هم بدونیم. داداش دیگه میریم خونم. به هم میگی داداشو این حرفا رو هم میزنی؟ شما لازم نیست جایی بری. دخترم ویدا که سر خونه زندگیش رفته، تو تنها میخوای چی کار کنی؟ خاله بابا درست میگه، شما جایی نمیرین. بیاین پیش ما تا کنار هم دیگه باشیم. دانیال یه کاری بکن، ویدا و زینب رو بذار خونه ما، بقیه هم بیاین اونجا. شهناز خواهرم شما هم با ما بیاین. خونه چی کار دارین؟ من که میگم تا جشن ولیمه همگی کنار هم باشیم. نه خان داداش، تا ولیمه خیلی مونده، ولی عصر بهتون سر میزنیم. خوبه نه؟ ماشالله ماشالله عزیزم، چقدر قشنگ شدی و این لباسم خیلی بهت میاد. اینو خاله بهم داد. آبجی شهناز واقعا آدم خوبیه. باهات چطوره؟ خوبه؟ خاله و رافعه خیلی خوبن، خیلی هم مهربونن. خدا رو شکر. و دانیال اون چی مادر؟ ویدا؟ دارم از دانیال میپرسم. اونم خیلی خوبه، ولی به هم بگین منو چرا آوردین اینجا ها؟ شما که میدونین من اومدن به اینجا رو اصلا دوست ندارم. من تا چند روز دیگه از اینجا میرم، ولی تو بگو ببینم چرا اسم دانیالو که میبرم حرفا میپیچونی؟ ویدا چی شده؟ راستشو بگو. چی بهت بگم مامان؟ همه چیو گفتم دیگه. چرا به نظر میاد که خوشحال نیستی؟ اونا خیلی خوبن، خیلی به هم میرسن. اونا آدمای خوبی هن، اما تو هنوزم دانیالو از ته دلت قبول نکردی مگه نه؟ مامان دارم سعی میکنم. ویدا نگام کن، به هم نگاه کن مادر. خدا اسم دانیالو تو آسمونا با اسم قشنگ تو گره زده. حالا اون خدای تو روی زمینه، میدونی که. اما خدا اسم سائمو هم با من نوشته بود، پس چرا اونو پاک کرد؟ دخترم اون خدامونه، صاحبمونه، هر کاری که بخواد میکنه. اگه اون اسم سائمو با اسم تو نوشت بعدم پاکش کرد، حتما کارش یه حکمتی داشته. حالا تو هم اسم سائمو از دلت پاک کن مادر. و حالا که اسمت در کنار اسم دانیال نوشته شده، پس تو هم تو دلت اسم دانیال رو بنویس. اون خداست، بی نیازه، اما من قدرتشو ندارم. نمیتونم سائمو فراموش کنم و اونو از قلبم پاک کنم. من اسم سائمو نمیتونم از دلم پاک کنم، نمیتونم. خیلی سخته.
سخته ولی غیر ممکن نه. تو هیچ کاری نکن، فقط دانیال و مصلحت خدا بدون و از ته دلت قبولش کن. نسبت به بقیه دانیال اولویت توه. بقیه مسائل رو به خدا واگذار کن. اون حال دل تو رو میدونه. بعدش ببین که چجوری خود به خود مهر دانیال به دلت میافته. مامان، موقع امضا کردن برگه عقدم همین دعا رو کردم که پیمانی که دارم با دانیال میبندم تو شر نباشه، شکست نباشه. قربونت برم عزیز دلم، دختر نازم. به هم قول بده مادر، هر قدمت سمت دانیال باشه. سعی میکنم، سعیمو میکنم. سمر؟ سمر؟ پسرم زود بیا سمر. مامان داشتیم می اومدیم دیگه. پروازش الان میرسه. چرا نگرانی؟ ما که هنوز خیلی وقت داریم. تو که ترافیک اینجا رو میدونی. مامان واسه همه دوستاش اینجوریه. هر وقتی یکیشون میخواد بیاد همینطوری نگران میشه و به همه استرس میده. اون فقط دوستم نیست، خواهرم هم هست. زود باش دیر شد. بریم؟ بریم. برو. آبجو زینب، شما با ویدا حرف زدین؟ اون خوشحاله؟ آره زن دادش، باهاش حرف زدم. خدا رو شکر خوشحاله. خدا رو 1000 مرتبه شکر خوشحاله. مادر رو همیشه نگرانن. وقتی دخترامون تو آرامش و خوشی نباشن اگه دل ما آروم میگیره. درسته زن دادش، دخترها همین جوریه. وقتی ازدواج نکردن مادر واسه ازدواجشون نگرانه و وقتی ازدواج میکنن مادر دعا میکنن که تو خونشون همیشه خوشحال و خوشبخت باشن و واسه خوشبختیشون هم دعا میکنن. دیگه دخترت با یه خانواده خوب وصلت کرد. حتما خیلی خوشحالی. حتی تو خوابت هم نمیدیدی همچین خواستگاری واسه دخترت پیدا بشه. و در ضمن الان برای دخترت فقط دعا کن. نکنه سراغ جادو جنبل بری واسه دامادت. آبجی این چه حرفیه که میزنین؟ منظورم زینب نیست. تو خودت میدونی تو پاکستان اینجور کارا خیلی زیاده. زنا با جادو و جنبل و 1000 تا کار دیگه میخوان شوهر و دامادشون رو تحت سلطه بگیرن. همین. خاله خیلی فکرش قدیمیه، مگه نه؟ به نظرم نباید به خاله زینب همچین حرفی میزد. نگران نباش، امروز باهاش حرف میزنم، قانعش میکنم. نگران نباش. باشه؟ راستی زینب شنیدم دست پختت خیلی خوبه. امروز تو غذا رو درست کن. مهمونای مهمی دارم. چشم من درست میکنم، نگران نباشین. مامان بریم؟ دیر شد. آره بریم، زود میاییم. بیا. خاله لطفاً ناراحت نشین. نمیدونم چرا خاله اینطوریه، بدون فکر هر چی میخواد میگه. نه دخترم، ناراحت نشدم، نگران نباش. خب من میرم آشپزخونه که یه چیزی درست کنم. خداحافظ مامان. بفرما خاله.
مامان دیگه بهتره بریم. آره پسرم راست میگی. منم میخوام هرچه زودتر بریم خونه، چون جشن ولیمتم نزدیکه. باید تدارکاتش رو ببینم دیگه. آره اما پسرم نفیسه میگه که بعد از شام بریم. خب یه بهونه میاریم دیگه. ما که همیشه رفت و آمد داریم، میگیم یه روز دیگه میاییم. نه پسرم، اینجوری نمیشه. وجی هم ازم خواستش که حتما اینجا بمونیم، چون یه سری مهمون داره براش میاد. میخواد که همه دور هم شام بخوریم. پس اجباریه مامان. آره اجباریه. این ویدا کجاست؟ ندیدمش. اون حتما پیش خاله زینبه. پسرم من زینب و با نفیسه تو سالن دیدم که با همدیگه سخت مشغول حرف زدن بودن. پسرم تو الان باید با ویدا باشی. شما تازه عروسی کردین، الان باید بیشتر از هر زمان دیگه‌ای با هم وقت بگذرونین. میفهمی؟ همدیگه رو باید بیشتر بشناسین، مگه نه؟ این روزای اول زندگی اگه برای هم وقت نذارین که دیگه بعد فرصتی ندارین. باید بتونین همدیگه رو بیشتر از قبل درک کنین. برو پسرم. باشه میرم مامان. برو. ولی مامان شما خیلی خوبی. آره میدونم که خیلی خوبم. برو آفرین. نمیدونم این بختیار کجا مونده. حتما خیلی خوشحالی. حتی تو خوابت هم نمیدیدی همچین خواستگاری واسه دخترت پیدا بشه. و در ضمن الان برای دخترت فقط دعا کن. نکنه سراغ جادو جنبل بری واسه دامادت. وای خدا، اینا که همشون سوختن. وای بابا، نمیدونم این بختیارم اینا رو ول کرده کجا رفته. خودم درستش میکنم. صبح که بیرون بودیم، الان چرا اومدیم؟ آخه صبح حرفمون ناقص موند. تو زندگی من همه چی ناقص مونده. همشون نه. شاید تو گذشته لحظاتی بوده که خب تو به خواسته هات نرسیده باشی. آره گذشته چقدر عجیبه، نه؟ چقدر ظالمه که ولمون نمیکنه و همیشه با همونه. ببین اگه تو به جای گذشته در مورد حال آینده فکر کنی، میتونی گذشته رو همونجا نگهش داری. مثل وقتی که روی شن یه چیزی مینویسی، میفهمی؟ اون موقع موج میاد و میبرتش. راستش وقتی روی شنای ساحل قدم میزنی میبینی چقدر آرامش داری. من واقعا لذت میبرم. یه جورایی حس میکنم انگاری تمام امواج منفی از پاهام بیرون کشیده میشن. با آب که برخورد میکنه اونو با خودش به یه جای خیلی دور میبره. انگار شما دریا رو خیلی دوست دارین. حرفا که میزنید خیلی عمیقه. این حرف دله. تازه دل آدم ها مثل دریاست. توش همه احساسات و عواطف پنهانه. ویدا، من میخوام همه حرفای دلمو بهت بزنم. حرفایی که تا حالا به هیچ کسی غیر تو نگفتم.
الو ویدا، کجا موندین مادر؟ بله مامان، نزدیکیم، تا چند دقیقه دیگه میرسیم. دخترم زود بیا. وجی هم با مهموناش احتمالاً الانا برسه. ویدا اگه زودتر می اومدی و درست حسابی حاضر می شدی خیلی خوب می شد. مامان لباسای الانم خوبه. خب الان دیگه میرسیم. باشه دخترم، فقط زودتر بیا. خدافظ. خالم مثل مامانم میخواد تو همیشه ترگل برگل بشی، درسته؟ آره، همینو میگفت. ولی برای من تو بدون آرایشم خیلی زیبا هستی. ماشالله ماشالله، عروسم چقدر خوشگله. از چشم بد دور باشی مادر. خب من برم براتون چایی درست کنم. نه آبجی زینب، اصلا لازم نیست. سلام علیکم. سلام آبجی. داداش، این خواهر نفیس است. اینم خواهر خوندشه، زینب. زینب. عمو جان، خانده شمایی؟ من هیچ وقت فکر نمی کردم دوباره با همدیگه رو به رو بشیم. اونم تو این شرایط آخه. من خودم هم متعجبم که چرا این اتفاق افتاد. فکرشم نمی کردم اینطوری همدیگه رو ببینیم. شما همدیگه رو میشناسی؟ ما با هم فامیلیم. چقدر خوب، شما فامیلی؟ این که خیلی خوشحال کننده است. زن داداش و فریحه جان کجا؟ نسیمه و فریحه تو دبی موندن. نسیمه چند روز دیگه میاد. خواهر، من خیلی خستم، میخوام برم استراحت کنم. ببخشید داداش، درگیر معرفی شدم. باید اول اتاق مهمون رو نشون میدادم. برین استراحت کنین. بفرمایید. داداش سعید، بله. بریم. بفرمایید. ببخشید، من حالم خوب نیست. آبجی زینب، این خیلی عالیه که تو ولیمه ویدا میتونن فامیلتون هم شرکت کنن. به نظر میرسه فامیل نزدیکتونه. من برم پیش ویدا، حالش خوب نیست. فکر کنم شام خیلی دیر حاضر بشه. من آیزه یه هوایی تازه کنیم. آره بریم. برو پسرم. پام خواب رفته. بریم.
کسی با دیدن یه فامیل دور اینجوری نمیشه اصلا. این چشمای بیقرار، این دردی که من میبینم فقط واسه یه عزیزه. اون عمو جونمه. رفتار عزیزامون که عوض میشن فقط به زخم تبدیل میشن. این زخما نه خوب میشن نه دردش تموم میشه. ویدا، ویدا لطفاً خواهش میکنم. آره پسرم، برو لذت ببری. ویدا کجاست؟ ندیدمش که شام بخوره. حالش یکم خوب نبود، داره استراحت میکنه همین. بختیار امروز خیلی غذاش عالی بود. آقا عیاز غذا رو زینب درست کرد، نه عمو بختیار. آها، پس آبجی زینب غذاها رو درست کرده بود. به به زینب، غذاهات خیلی عالی بود. نوش جونتون. آفرین به تو زینب، تو اینجا هم روابط خیلی خوبی داری. در ضمن جا کردن خودت تو دل مردمم خیلی بهتر از بقیه بلدی. آره، من همیشه آرزوم این بود که خواهر داشته باشم. با دیدن زینب فهمیدم که اگه خواهر می داشتم همین اخلاق و همین رفتارا رو می داشت. من که خودمو خوش شانس می دونم که خدا خواهری مثل زینب بهم داده. نه خیر داداش، خوش شانسی از منه. آخه زینب فامیلمونه. فامیلم نه، مثل خواهرمه. من خیلی خودم رو خوش شانس میدونم. منم خیلی خوش شانسم که شما رو دارم. فامیل؟ آره داداش سعید، پسر ایشون دانیال با ویدا ازدواج کرده، برای همین فامیله. حال ویدا از صبح خوب نیست، میرم بهش سر بزنم. آره حتما. خب آبجی نفیسه، ما هم با اجازتون دیگه یواش یواش آمادشیم بریم خونه. نه شهناز، برای چی میخوای به این زودی بری؟ تو ولیمه اینجا بمون. ممکن نیست، فردا ولیمه است و راستش باید یکم تدارک ببینم و یه سری مهمون بیرون از شهرم دارم. خیلی خوب، هر جور راحتین. ویدا رو صدا کن پسرم.
همین که ویدا بیاد دیگه میریم. از صبح که خیلی داره به همون خوش میگذره. روز خیلی خوبی بود، خیلی روز خوبی بود، خوش گذشت. مامان، شما دیدین؟ عمو جون حتی دست محبتش رو سرم نکشید. همه ی ارتباط و پیوندش رو از بین برده. دخترم، هر چقدرم بخواد خودش رو غریبه کنه، پیونده. هر چقدرم تلاش کنه پیوندش رو فراموش کنه، اما بازم از ته دلش نمیتونه. تو خودت عموتو ندیدی؟ که چقدر با دیدنت غمگین شد؟ منم به فکر اینم که نکنه زنمو بیاد اینجا یه حرفی بزنه. به خدا اعتماد کن، لازم نیست نگران باشی. مگه ما چه اشتباهی کردیم که اون بخواد همه جا جار بزنه؟ اما بازم دخترم، من که میگم به دانیال همه ی واقعیت رو بگو، تا اینکه وقتی فهمید نسبت بهت بدگمان و بدبین نشه که بهش دروغ گفتی. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे